هیچی بگم سگم بودم شد سنج بکنم سنج هر روزم بعدن که یه در قیدیدم میزیم چه باش بس کنم کاشی که زو بسته گیلندری که رفتم دو شد بسته دید حالا که خود برگشت بکنم رو ایمیتی که نمیگه باید استراحت که دوی دارن یه استراحت کنم خاطر چیزی کارشان انجام رو بسش لعنکنه چه بیره وای مریض دلش نداری که نسل میام بازم چه نرجس که میاد اگه داره مودیه هی تغییری کنیم یه جایی مثلا خوبه یه جایی اول خیلی مریم برین و همه یاس تلاخ نیست الان مریم کامل برین و یه روان تلاخ نیست اصلا معلوم بسیار بزنم معلوم هدفش زمینی ای توی ساختمون یا خاک نمیگه بسونه داره سخمه ایتسن رو من تعمیلی کنی تا من اصلا خاصی کنی ما اصلا نبا کتابی هر چیزو با فرض حتی بو میریت هم یه تو پسندی کنه بیرون اگه زمینی خام یه زمین و یکش کنم مال فاطمه هیچ کتاب نبود بگم بخاطر همه این زخی زمین نیرمش اون نقشش چی خاصی کنی بنامدش باش یادم چیش تو شمنه هیچ وحشی بیجل تا موجود و قواسیل نقل سر من مجموعه بازی آدم از کار کنه خیلی تصمیم که دیگه نداره که میتونم بیل تازه های سراحت که میگه نمازم یا معزلی نیامسی بود اصلا بازم بخاطر خونگی سامه روز یه مثلا این نرگس نیری بیده خیلی تا راحتی رفت مثلا خطه اصلا رفتم دو شد ایادتش هم بود میتالش استو بی اشتی نابود این نرگس چیری نخونی انتقام میکنیم نرس کنی توی لیجر خرابی کنی اساس لیری زدن مریم خاطر نیری بیده من راحتی رفتم کاری کردم تا سر وقتی اون زندگیمون که الان تو ساخت و تو دل بیشترش دمون بود سقفش هم راحت الان پوشوند لعنتت کنی میل کار زندگیمونه کنی نصف روز شکل این ما یه سر درگیر هیچ را بفانه هست هرچی هم که تا چی خیلی بازنگاری چطوری چوی درست کن؟ ناسته دوسته تا من بیاد آقای خود سرات کنم سری زنج پیمون من یادم بچه تا میلاد پنسان با صحبت که اون هیچ بیده حاضر نیمون برد باید تو نیستو بمونه ایتسی کنه اصلا با چی قرآن تا هم تو من اصلا که حالون بگی نیخوام برم توش بگی مجبوری خیلی رشتی هر تو بود الان بچه برن که فقط یک بویی زمین بابر تو بویی زمین قول نومش رو سندش کنه چشنو هزار اصلا هیچ از زمین نمیرمش هر چی که بیشتر نجان زمین آورد چون ای اشتباه نچیدیم اووردیم شیرو این خیلی راحت مفت زمین ها چند موقع دارم نه هیچ از زمین نمیرمش مثلا به خاطر خمون به خاطر اون مریم چه ایتون تداشته هر توی بو بای زمین نیچه شاید اصلا یه روزی مریم عجشت رو همی رو همه هم میرزنید ای توی علی ساختمون ده همه شماره یا همین مطمئن یه روزی یایه هر توی بو فراری کنی یاته
الان شاید چند بار فرار شده بود جفتگونش خیلی حتی بود آخر ایه یه دست روزی فرار کنید با حتما زیبا نبود چه تایونه هر ستاش ریستم تا فعلا برم باید صحبت کنم با یه چی با چی زنگ زنی قیامی چون ثابت بود خیلی سکنی الان هدفت چی؟ آخه دوناتی خیلی فقط برای که ده بسونی و برای تلاق ده بسونی ولی همونطوری که گفتی الان هم خود زندگی بهتری بود برای بهتری بود حد ایز رنز و بدبختی و ایتون کتایی بخیلی هم آزاد همین ما راحت کنیم میزنیم فقط برای تا چه خیلی بوسی یه سرک کتایی بخیلی هی سنجر بس سمن ایزار بس سمن ایزار بس ای جعفر توصیل تکروی شبت بوان برهن رازی کو تا ایز نمینه ویچ ولی بزنم نامو البته ایبو 30% میلیه چند شاید چند ترو میلیه من کامل پرداخت کنی 2 سال زندگی تنره اینو همش حرف دستنش حرفه این دونو ادب اصلی سنه این زمینه بیسونی زمین این زمین که نمه نام فاطمه مریم هیچ وقت همه نام تو زیر نکن برای اینکه دادگاه همه هستی هم برن زندانی رو بون آخه بالاخره با یه سال 2 سال بعد هم میگن خان قسطی اصلا یه حرفه تکروری ها بینا چه جوابت برون بعد بگم سلام تکروری همینه من پیچی نامه خان میت میخوام خدا همیتون ایش سیار زکته چیزه نام تا چی خوش خسته و دو پای خوش بعد در برای تابور بشم پیره بید من عوض گفتم خان کارش کنه و تت اقالت دخالت مرد میخوان دونات خیلی چه زینه بتونه دخالت زینت بنا پامینه زینت بیرون ایچ بی میخوام تنو میخوام اویده ریخت نیچ بعد یا تایم مدونه خبره میخوام را کورو ندارم چه برای یا تو ازاره چی 6 ماه بیشتر ازاره شد نمی الان چه برای اون پیاده برای بومه بره نیچ بعد خبره آن میشه بدی که را کورو مگه میره پس تو چی خواهم میرینی بسونه گویت تا دلتی هم میرینی و میرد بسونی الان نمیری ایچ بی تو ای خیلی طلاق بسونی یا خیلی باش زندگی الان خواهم میریم بسونه واسه تو تن زندگی خبره اینا خودش فوری نه هر دقیقاً خیلی طلاق بسونی میری تا هر طوری ما تلاش کنیم ما اوتون که من میری بخوام برون تلاش کنم یا اصلا نیترم قسطی برای هم قسطی هم حتی نیترم چون زاله میره ایدی فاطمه نزد اما عادت طلاق او اچ بی طلاق اما عادت طلاق تیسری او دم اچ خیال بی و طلاق رات تا هر قشنگ روز باید رنگ کاری زندگی کنم زندگی مردم میدونم تا بس سایه خرج خب زندگی الان کوته خرجیده رو الان هیچ نیلی تو نیلی تو من نری بیرون تعرض تا گوی خرجی سرو پای ما هر لحظه هر روز نری بیرون ما هر لحظه یعنی هر لحظه ظالمت کرده این هر لحظه که من برام رو تی بیسی یه فاطمه نیو بدار بونت مزوی تو خود مایوسی که برای کار کنی تنزوت یا تو به خاطر همینه یا استاد نوید تا گیرونی بعد به وقتی خاطر چهار وسیله بیار سی شات به عامل خاطر شخصی تو یه روز نتونستم فاطمه نوید چون ظالمت خودم میساش میگم اذیت شکن خفه بود نونی حرف بزنی میساش کنم تی استجی چه دومی معلومه چی استجی تستجي چیزی نخته بدی کنی رای دور دن نزاعت دی باش عروسی کنی ای چی بیر زینی من نخواهد زینی بطیه شهر حالا خیلی ثابت کنی آقا مشکلیت نیست نگاه برا آشپزخونه راست که محل نی برو 500 زمینه برو هم محل نی برو ای توله برو هم محل نی الان گم میریم میخوام خدا مرزت سنه میدیه تخی ها برو منمو تویل همون چای زندگی تو تامل تحت ها بتا باید برو ما بو میخوام تناب رو زندگی کنم ما تو نبا بای مبو بویده برای او زندگی که من بخواستیم سکنم از سیستم من فاطمه ایسان خود گام تن نیخوز تن نزن زندگی بیدی میتی زندگی اگر من نزن زندگی بیرون که هم مرد زندگی نبید خب ای طلاق تا بسو برا یه سپونی خب ای برا طلاق تا بسو همین الان با می حالا ارزه هیچی نداری بسو برا خب ای برا من فقط مریم میخوام خب ای برا گم مریم میرم مریم برون تا برا ایگو کم نقدی بابی ایرو با اوسی ها که تا وزای مریم که تا چی خیلی تاوان شده بالا سقراط است
گویی میتونی بخری سمه. فاطمه سمه چی تو گویی کنم بخرم هیچ وقت میتونی من نمیدونم بلا روز چی برام افسرده بی افسرده ترم بود بعد وقتا روانی بی روانی تر چی که من روانی بیرون سم مدرکی داری که من روانی بیرون تو من روانی کردی با کار جند چی کنی خب الان صد یا میلیون خیلی بخشی چه اطلاق برسون خوابت سه دل خشی مریم بخشون سیت مریم بخشون خود نگفتی چی خوام نیستی میلیون ای بخشون یه چی گفتم بخواستم برس میروند خودم دیبی من الان گفتم تا قول دی تا خیلی قول دی سا قول دی چون واسه ایچ بی سیکوسلی بحث نهارم چقدر چه ای بخشی نکو من نگفتی نصف چه بخش گفتم نصف میلیون تا بسو 500 میلیون میخوام پر 500 میلیون سیزن 500 میلیون داره چی بود 500 میلیون یه میلیون البته زیاده آقا تورنی به مزیار تا الان حساب 1 میلیون داری نه تی یتمش هم نروی او ایچ بی اطلاق بره ده باش زندگی خود پیل یارو سیده چته خود پیل یارو پیل چیزی نه من مثل چه پیل ایچ بی اطلاق بره زندگی سینو بهتری نه بردی به قرآن هر چی هر باتی زمان اصلا نمجموعه ایت الان من بیرون نشستم بیر خود سه مرزی داشتی ما یه تعریفی بیر خود سته بگو من فقط بگم من نرم اصلا نسام آقا هیچی نمیخوام ثابت کنم مریم میخوام من باز زندگی کنم زمینه بعد اومد تو ولی بر بالا فقط بال بالش اساس آورده بود حالا من نمیجف نزد زون بس اصلا فقط وسیله آورده بود من نتونم وای اون رای بهونه خوبی زود که علاقه بود مریضم خب ما گفتم استراحت بچید اصلا ما چی بازم بستگی بود بکن مریض انا هم تو داوری کار کنی زودی من مریض یا ببرز داخل استراحت کن زمان ما چه دستانه من نگفتم وسیله میاسی دستانه زدار بشی تا آدم چی وقت وسیله بیا چیزی جواب میدی وایده نیازی نیبینم و تو زابون حوصله تنها یعنی میخوام اینقدر اعصابم کلن درجی حال جونم نرد کار کنی بدرو به مریضم نه چی باور کنی جفه الان ست مشکل تسمه الان ساعت چنده الان ساعت 8 8 ها ها ساعت 10 ساعت چی 8 ساعت 10 است کار اوس با این حال هر هیچ مثلا بدرو به مریضم چی می‌گم صبح صبح اول صبح وقتی زنان نه اول صبح ساعت 5 نه الان ساعت 10 الان در زوره خب که حالا ناراحتی فقط دیدم تا وسیله نام بخوام میدی شو خون بستریگان بیمارستان بیام خب مثلا با این حال چون میدونم با همین عالم نه وسیله دیوم وسیله نه چون قال وسیله گان گان تو درست ولی یا خوش برو وسیله بسونی بیا تو سی دیش برای وسیله گان الان من این روز اش گفتم با اینو وسیله ببین آتش هی گفتم ما کوتاه کسش استار کنم ارتس اون کاری کنم او قسمت تموش کنه بیان آتش رو یا روده ما زنجین استراحت من گفتم وسیله میاسی کار نه چی بیای یا نه تو راتی نه چون وسیله دانه تا اوش سردیه تا خود تا بخیر سوی بیاریسی سوی بیاریسی الان سوی خادمی زده بود برو بالا میرا بالا خب تیرو میرا تا همین بیشونم نه درست نه خوبه یه پرای تجون رو رد گیره ویروسی بدجوره اصلا میخوام مشکل نداشتم اصلا داغون شده استخوان کردن گاهی میشون سپاس باید گفتم اصلا مکنه نمره یک داد وسیله نوشتی میدونن چون بیمارستان اصلا هیچ کنه نبید بیاری را قصد خواهی روز یعنی همه یومی تاخوش برو وسیله بسیله وقتی چشی بیمار دقیقه استراحت که خودی صابلو یه خود وسیله چه اول زمینه صابلو شکل خاطر بالا سلام من نکردم چیزانه این دو ما خبر پیل نداشتم پیل ندارم با دستانه بگی فقط منتظر که کمه چون کردیم خود خواهی بدبخت نصف خواه میلیه نبید یه هنگه دمه که من نیکنم چه خواه میلیه منو بیاره فاتر یه پاتر بیا تا
فقط سی میلیون میرو چه؟ فقط 30 میلیون کاملی میخوام این زمینه لیخوام پیل میخوام باید برین و مجبورین و چیزی نمیخوام خراب چنی باید پیش روز لم برای بیرین فکر کارت بشید خود زندگی تا پول تو این مزار تی قیمت نه تهدید اصلا نمجموع هدف اصلی میلیه نیخواد زمین نیخواد تو نیخواد تلاخ نیخواد بدون دست آخر هیچ چیزی نمیاد سونش زن از بالا شروع کن تا آخر آخر میرسه صفر هیچ چیزی نمیاد نه اوسش میگه مجازی نیست و این زمینه لم واسه تو خراب شدم باش اوس معلومی بود سر دست شروع چی خیلی میتونم هیچ چی مدل قانونی نداره یه میلیه داری برناتش قاط همه اکری همه آقا اصلا بوزن فقط همین عمل برام زنون که او اچ بی خشتنا بود همه دونم چی سرش او خشتنا نیبو هیچ وقت خشتنا چی بیره ده یعنی برنزندان ده تق نوری که اصلا میام فاطمه سه بیا آدم از اینی که نوید روزگارش سیاه خیلی قانون است اینا تاش بدن باش تاش برنزندان هم تو یه سال برای کنته تو یه سال هم 2 سال میزنی راست میگی رفت سالی از وقتی می تا شاتش نار پی دیگه هاتون بیا برای کار کو فرسته او ساله تی و سینه تو متنی چیزی ما حاضرم برای یه سال سنجی چی میتونه بخوام یه تحریم بدیم منو سی حالت ایتونه بیشتر اینو بیان چی گفت اصلا نه تو اصلا که اصلا کار کنن اصلا بنا کلان بیحالی سوس هیچ میتونم سپا واسم چنان باید کم بود یا از این نوشتی چیزی اصلا نه خب بس یکی موضوعی دون داغر رسید نه خیلی ما این من تکی هم جمعه باقا باور کن چی میگی باور ما یعنی لازم نیست از روی تا این عجز از روی نواز یعنی انا تا جایی نیاری هیچ چیز دوست نمیدونم فقط فقط برای الموز برا کورو اما اگه برا باید بس سوای برا مثلا هی خاله زنانه چی غیبت چی میکنه هیگوچه واقعا خزان چش نه خدا شکر خوب کار کردم من نمی خراب شده من نمی خراب شده زندگیشون آواز کن واسه نه تو میچوره اون بیتونه ایه کشکتن خیلی یعنی زهر ما رو مثلا این طرف بده چطور بود چطور مثلا چطور چه برزی چی آقا مثلا طرف سکن خب بگو شور این بحثی مصرفی آقا داره همونطوری که زنده ما دخالت میکنیم ما دیگه هم نباید زنده ما دخالت کنیم توی ماچ کنیم سوال بپرسیم میگه زنده شخصیه یا هم یا خب این ما خموده گفتیم حتی روی در حق نداری تعریف زنده ایمونه سیبی چقدر اصلا تو بی زنده ایمون تو اصلا چی باید زنده ای داشته چی اومده ما همونوش الان بومون زنده میلی نکردیم چیزی ما روزگار هست برکات ازم نیخواستم برا من نمیکردم سلام آخر یکی رو بیام مریضم بیا تا برای درست کنیم ها بلش کن سی خوابه کی بیا بشیده گفتم میبرم بالا بشیده تا برای بالا یک دادم رفته علیشه ای اچ بی نمیخوام خب ببین که اصلا اینطوری ها رو در با اصلا برات خیلی دونجا بستم بیا برای اونجا فقط لازم بیا تاریخی بوده که با اصلا نیاز دارم این تعارف دار میگو به کاک نزدیک چون راست کنه اما دیگه ننی خواه کار کنه نه خلا زیاد بده میتونه خفه بود هیچ بعد این چی دیگه توی میره دفعه سفارش
ایما حال محمد بیشتر سیمون محمد تا ساخته بیا محمد بیا خب اصلا میتونیم تا فوقم بیاد تا مشکل داره نه فوری ناریم بیدار یه روز اصلا کار داوسه دین داد انجام شد نه این اون روده باید تو اصلا کلاس سوس همین ستا هرچی برای دونی مازاله ما نجسی من شما بسته ای دام ورده چند بهتر بودم هم دوباره بین رنج من دوباره هم حالم تویودی سرگیزه و حالته و استخون نکته اصلا میشه هرچی زنگ اول جونه خمو هم اجرا رو بیم اصلا شاغون رو بسن کشم خب بیره تا فیلم بریم داخل بکش بسید این دارین کار کی بیو یه باید تماس کنه رو فیلم میتونه چیونی اصلا بسیم فقط نجس از زیره بره به این مازی ها مشکل ساخت ساده نبود بوده تا همون برم اون پرس کردن زندگی این برده رسیده کار من هم بیار چند شد برس بیا داخل خود راز بشه شاید بهتر بود بیا داخل سنتی بیا بایده بیا داخل بیا خود راز بشه راحت فاطمه یه نهاری همچه درست کن زوری آساد تیم حتی قواس نهار بخواه شا برزه هاری اون ورشی گفتم دیگه روز اصلا میخواهم کار کرد من باسه میکنم باش فیلی هنش که موزه داست هنچه یه زوری درست کن موقع باخ شو بیان چه دستانک شن پایت بچه ایتی داشته راحت زیرشون شن موزه مشکل نریسه فرنز زایدان چه تمرین بود اصلا بیشتر حال کنم من صبحی لابا ناشتا خواهی خود بهتر رو بیام گام خوب بیام ده بیام بچه من دوباره بد حال رو بیام سرم میدم و خون قبلا مشکل میان داشتم اصلا کلان ریتم خون دردی سر دردی اصلا هرچی سرم و سیزن نمی دوشورم 10 تا آمپوزه داخل سرم تنظیفم چند صبحی بهتر بیام گم بیارچ من دوباره من به حال والا قبلا تماش راستی تو نه ما ده گفتیم زی آزادی نمیدی اصلا من این حال محمده اش خوب بوید چی من وسیله چه نمیشه اصلا خانگاه جورای از وجدان داشتم گاهی سر نرای درستش کن سنک بازم برای دو بخاطر ما بسید بیاد سن راست که من کوری من از دارم
یه چیزی بخیر شابه ضرورت چیم چمونش داخلش همه بهتر بیانه اصلا فیلم چون تو گم بهتر رو بیان اصلا بین رد داغون بخیر چیزی بخیر سعی ما از یا عجله سی ایتونه رو تو اگر برون سی ایتوریه ای گفتی اصلا نه میخوام بهتر بیان خورده ایسترامش زمان خود بهتر رو بیان ایست دوباره بین رد چون دوباره هم خانم باید تو این خود استراحت که چه همین چه خود دارو جاوی این داخل شه اصلا بد شد داغون یا خود استراحت کنی اصلا میگی شا بخود شمی تو خمه چه اصلا شابه چه یه دمنوش و چی داخل شه چی که استراحت کنم کن دراد چه خواهد میگه شای میکنی هر بخواست بیگون خمیز چبا کنی همه نروی ببرد دومه همه بیا تا چبا کنی نوی همه؟ نه ملی نجیز من مزاحم نمو تامرا نه باید برای چه استراحت کنی بخواست خب باش برای باش کنم برای تا این رو نفاق خابره همه بیانه کامرا دومه یک سو کتر یه چیزا فقط بینو مزاحم معمولی دو واسه خواست راحت کنه خسته بود یه ناز زوره بیرون درست نه ریوه نه نمختا خود باری بسی زاد دو واسه خواست برام نرو کوی بینو بخواه برام چه؟ خیلی کوه تو کوه بیرو؟ خیلی چی میخوام Hayır, WhatsApp Fatma'ya نه چیزا مسته بازی میده اون میخوام باید کنم WhatsApp بعدی تو با قرآن عرومه یا میچیدم صورت چیزا یه بعد میخوام تنها زده میرم وای وای خبره زاید گو میخوام تنها نیرم ایچ بی کار دارم باید صحبت کنم یواش به تمام بیا یواش همون تو باید روی مکن یه خیلی مسکردی برو پایی مهیمه نشکنم اوه اصلا بود طبیعا باید میده بشکنم اره نباست بیاد زن و برنبی او باشه برا باشه یه من نیاره حالا راستی تی دار چی بیمه نهاره دار میشه یعنی واقعا به یاد میاد باشه بریم خوب یواش برو تمام بیا خب دونم یه درستی شد سو کاندوی همیشه باید بزدی خب در خود باشه بریم خوب یاد میاد آوه رای داره ما فاطمه به همین جشن این طبیعت کنن دارت نور
خاطر قدر تیم رو این کار یا ايش بدي الان تیم سوسو خیلی هم انا فاطمه فاطمه کمی تاعت نومیدی ما خودمون زندگی شد آبادان که بودیم مکاف بودم خودم دیگه چی بینو به رای چطور اون رای جلال بهتر بیخو خب برسیم آباد سلام میبر من ساده اومد میگه همانی بخو فاطمه کلای طبیعت جشن خب فهمت دوران و سیر سجام تکنم نمودیم کوی منی بیا تا بعد همون کلفت بسیکریم ابراهیم بیاره بویده خدا چی هرگی بیای محمد گم نه اصلا رای خواهی تو بچه من میشه اوزان برسه کار کنیم دیگه سامرا رو سکیم الان درس خواهیم هر تربو کار نه تر خوش اینا دارم بگو خوش که نبو بیا بالا آره اصلا این داشت زنه خواستم کنم بشه مشتای دست اول داره یه سال باید زندگی چه رفت اردن روشی باید رو بندی جرد برای تفریح خاک مستره اصلا خوب تویده اصلا لیشت خمون برای تفریح هر رو باید همه بزرده چه چیز آیت حاضری نسی تویده خود او 7 ماه که باید این فکر کنم ایتسه بلادی روزی مایو سلام فاطمه به درد سنتش برسی بازن دوباره حدسی بود برید صفات رفت فاطمه داد زور میاد من هنه دوست داشتم من هنه خواست اما برم من نگفتم الان هم دینو به مثل میریته نیست شب وقت نیست چه هم بسو برسی خود یه زندگی خوبی داشت آه بود سرم نفت برز رو داره بزومه دو تیتینی نه خود بیازی برم برای واکشن تیت برای
طرفی الو با چیزی بوده دیرو بی جنونه تا برای بغل تو تازی بر کشه بعد دفتر خوش بود شو از درجه خوش نبینه خیلی بریم بعد آرنش بسیم باشه تینه بشکن کشه همیو او را سخت بخوام این اصلی جامعه تینه بود راوی برود بود تو بود نیست همین که از پاس اینه بگو میتونم بیام من نیتری به بید نه سخت اصلا زاد دستان ها چه هم دم پایت که من پاس بوشو دادن خدا تو پایتش روشتی نه نی بود من نرسیم هم او تابع هم یه بار قشنگ یواش بوش بیایی کلی یواش نرجز بشیده یواش بوش بیایی ها بیا ایسته بجا بخواه اینگار ایهیمه نوی خر رو نوی کوی پیره چنه؟ اینگار ایهیمه پیره دوری سایپرش دوری پیره ولی یا اول کرد Eu gosto de ser دو ساعت همین دومه نشست به هیچی کرد نه هیچی کردی دلم نخواستیم ازش کنم زیده که گفتی تو میخوان باید کن باید زنده اینه بینه بغلت چه بود؟ تمام اینه بایرم اینه باید نیمه چی نیمه از یان نوایت بوی فاطمه کلیا بادر فاطمه نمی دیدم نوه بسید کنسا همه باید گرما بسیدم بیایی بود بعد بخت زنه تشتر کلغه چی دهم در رنه ورده خودو تنم بیا سختم مطمئن ارنه یا نه باش بیا فردا کسی نیسته این نخیلی این الان که دست سنجیم خیلی هر رمو گیره باز بریم نه برای دست نمیدونی ویدیو چه سوی راشون نمیده برای خود میگه خواهد جام میگه حالا شما چون می عبادا و سیر معبد اون و بعد تاسشی خدا شد چومه جومه اون یا فاطمه نزدیکی که این معبد انجام برسه گفتیم بخواب یه خوشدار تو فقط از اون اونای استادیات و اونای خشوی های ایدی خشت ما خوشونه نراد یا برسه گروه هونم خوبی آسه چه همین خرقه اومد سروش که نفرد این روز این بستری هم بی تو باور چردی؟ باید ده ساعت باسی تو توضیح بی یواش برای جرمه
گرما صوتون بازی برا نه چقدر رومی مزید سکه آقای فیلمردار تو زیزی را تهم چند بیو آقای فیلمردار نچیلن بشه نگیمه باشید داریم متری زانتی هستش من خسته برید این به مجموعی بریم خب بیام بریم شمول یه نارسان محمد خیلی رئیسات کن و چی فقط نوسی تو سون محمد از یعنی چه بودشی میکنه مستر بلوسته خیلی خوشحالی هوا خوش دیوانم برای فیلم هنگاه بشین شهر یکتی بسیرم فاطمه نبسی که برای زد دامن رند آخر ایخت آخود انگوز دوباره این نرجس بشین خیلی چطی دیونه سه موجه تخموقی تو ریتو سیزار چقدر مردم این نشو بیاده مایده نیتی فیلم ولیش کن یا روز تو باید استاش کنم استانه اصلا نترسی کار کنی خیسترین اصلاح کنی؟ میسم واقعا به درد نابری خواهم میشه به خدا قسم زون هم نیست سر پاواست درو مکو شاید میخواد کار کنی برو اینا این چبابه این کتاب برو اینا بیان زده میدونی من شست کلفتم برم بریم چبابه راست نوشی شد تا شب خونی هم یه دقیقه چبات ما تا رو گردن اتو نبابی نبا رایمه رو گمه؟ آره این عزیزم با اون هم تمام کنم سرطان با خوبی تو 10 سن ریتینه نافایده کنید بیان دقیقا همیچ ساسرانه چیشان ازیاد کنید تا خوبی اشتباه خوب سیم خوش بیشتر ما با من این مسیح سر بریده سفت سبرا بیرون خواهد چی برو داره چی ملت رو کوتاه کنی کار همه کاره ایو خیلی خواسته که طرف نی برینه منیش خراب تنفیل نکردم نرجس برو بالا آینه نبیا بعد از وقت اندازه ریش شما بریم خدا کن بزیر نرجس برو بالا من یک کلفتی برو
از وایده خودونی اوی سانس بیای تا یه لالا یه زوری ننتر اماره بعد امروزش نمیزشم استگی آینه خود کنم داداش رو یا خیر روشتگی شد نمیاد بدتر نمیشه نه خوبه مردم ها یک قسمت شد خط شد تو اصلا درامه عالیه دست بله خوبه بدن دست باش کنه آدم نه با دستان عالیه دست زنطان نه آتون با خیلی بهتره دست در با تمام نه ما هرچی تام برا همه نه اماره بیان خبر کن اماره تواصل زده کنسته دستانه که من میشه چیزی نزدیک بازم بازم سمن استاشی دستان من دنیا یه بار کاشه تو بکنه تو ماشا بخش دستان سیلی از کنم اخو آدیو بگذاری دوباره خاطر نباسم کنه چی نه الا رفتم بیا تا بوین شوان شد گوشم سیخه توی مثلا دامن میتونم نه خیلی انزو بیشتری باید رو داغ نبود مثلا این نهار بخیر حداقل خود انرژی بذار چه نخیلی اصلا پایین نرزه کنه یا دونه دور من کاری که باش خواب بوده شب بمون دونه انزو بخشه برم ها تو برای که وقتی باید دوباره برای که من درست مثلا بابا رو من که دو اصلا فوق نمیتونی میتونم نه موسیقی مثلا میتونم حتی تخطی همچی به ما میشنه نه دیو سریو سش صفحه نشن فاطمه باش خوابت بیانزی ببالا اصلی من اصلا میتونم گم بخیر